سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. امروز میخوایم یه برگر فوق‌العاده خوشمزه خونگی درست کنیم. درست کردن این همبرگر جذاب خیلی راحته. فقط کافیه که مرحله به مرحله با من همراه باشین تا شما هم این ساندویچ خوشمزه خونگی رو درستش کنین. خب برای درست کردن برگرمون من میخوام از 500 گرم گوشت چرخ کرده مخلوط گوساله و گوسفندی استفاده کنم. شما هم میتونین از گوشت چرخ کرده که تو فریزر دارین استفاده کنین، ولی اگر که میخواین برگرتون کمتر جمع شه و کم چربتر شه میتونین از گوشت گوساله با چربی 20 تا 25% هم استفاده کنین، ولی من برای خوشمزه تر شدن برگرم از همون چرخ کرده که برای بقیه غذام دارم و مخلوط گوساله و گوسفندی میخوام استفاده کنم. برگرش هم فوق‌العاده نرم و خوشمزه میشه. خب 500 گرم گوشت رو میریزمش داخل یک کاسه. یه پیاز متوسط نسبتاً درشتم دارم که با رنده ریز رندش میکنم. خب حالا آب اضافی پیاز رو میگیرم و بعد اضافهش میکنم به گوشت، چون من نمیخوام که آب پیاز باعث آب انداختن برگر و آبپز شدنش و برگرم رو خشک کنه. من میخوام که برگرم سرخ شه و یه بافت خیلی نرم و لطیف و آبداری داشته باشه. برای درست کردن برگرم از پیاز زیادی استفاده نکنید تا مزه کباب تابه‌ای نده و حتما از پودر پیاز استفاده کنید. من یه قاشق غذاخوری پر پودر پیاز اضافه میکنم که برگرم رو خیلی خوشمزه ترش میکنه. یه قاشق غذاخوری هم پودر سیر اضافه میکنم که عطر برگرم رو فوق‌العاده‌اش میکنه. یه قاشق هم پودر پاپریکا اضافه میکنم و نصف قاشق غذاخوری هم فلفل سیاه لازم داریم که به سلیقه خودتون میتونید کم و زیادش کنید. و اگه برگر رو تند دوست دارین میتونین از فلفل قرمز تند هم استفاده کنین. من نون باگت رو گذاشتم قبلا خشک شده و با خردکن پودرش کردم. میتونین با آسیاب یا گوشتکوب یا هر وسیله دیگه نون باگت خشک شده رو خورد و پودرش کنین. هیچ چیزی هم بهش اضافه نکردم. همون نون باگت خشک شده است که کافیه پودرش کنین. برای 500 گرم گوشت من 2 قاشق ازش برمی‌دارم و میریزم توی کاسه کوچیک و به 4-5 قاشق شیر اضافه میکنم که یه حالت خمیری و سفت داشته باشه. ببینید من 5 قاشق شیر بهش اضافه کردم. این ترکیب باعث میشه که یه برگر پفکی و پوک داشته باشیم. خب حالا نمکش هم بهش اضافه میکنم که 2 قاشق چایخوری نمک برای من کافیه. حالا موادم رو خوب با هم مخلوط میکنم و ورز میدم تا کاملا یک دست شه. دوستان عزیزم این ادویه و مواد ساده‌ای که به گوشت اضافه کردیم، به خصوص پودر پیاز و پودر سیر، باعث میشه که عطر و طعم برگرتون دقیقاً مثل برگر بازاری و فست فودی شه. فقط کافیه که یک بار به این روش برگر درست کنید و همراه من ساندویچ برگرتون رو آماده کنید تا دیگه سراغ برگرهای بیرونی نریم. خب من گوشتم رو ورزش دادم و موادم کاملا مخلوط و یک دست شده. حالا روشو میپوشونم و حداقل 2 ساعت میذارمش تو یخچال تا خودشو بگیره و طعمو به خورده هم برن و مزه دار شه. خب حالا بریم یه سس ساده و خوشمزه درست کنیم که ترکیبش با برگر فوق‌العاده است. من برای سسم از ترکیب 3 قاشق سس مایونز، و 2 قاشق سس کچاپ و 1 قاشق سس خردل استفاده میکنم. این ترکیب ساده که به نسبت 3، 2 و 1 قاشقی هستش ساندویچتون رو فوق‌العاده لذیذ میکنه و نیازی نیست که زمان میل کردن ساندویچتون از سس استفاده کنید. اینم از غلظت سسمون. ساندویچم که بدون گوجه و خیارشور انگار یه چیزی کم داره. من برای ساندویچم گوجه و خیارشورم خورد میکنم. خب اینم از گوجه و خیارشور که فعلا توی ظرف دربسته میذارم توی یخچال بمونه.
یه پیازم حلقه‌ای خوردش میکنم و پیازم هم توی ظرف دربسته میذارم توی یخچال بمونه که برای ساندویچم ازش استفاده کنم. خب بریم سراغ قالب گرفتن برگرامون. شما میتونین هم از قالب یا مثل من از یه ظرف گرد یا رینگ برای قالب گیری استفاده کنین. اندازش هم به اندازه نونتون بستگی داره و مقدار جمع شدن برگرتون. من چون چربی گوشتم یه مقدار زیاد و همونطور که گفتم گوشت مخلوط استفاده میکنم، قالبم بزرگتر میگیرم که بعد پخت برگرم یه مقدار جمع شد کوچیک‌تر از نونم نشه. خب حالا رو ظرفم یه مقدار آب اسپری میکنم و یک کیسه فریزر رو به این شکل میذارم داخل ظرفم. من گوشت رو به 5 قسمت تقسیم کردم و حدوداً 5 تا برگر 140 گرمی دارم. شما میتونید نسبت به اندازه نون و قالبتون تا 200 گرم هم بردارین از گوشتتون. بستگی به سلیقتون داره که دوست دارین ضخامت برگرتون در چه حدی باشه. خب اول یه مقدار گوشت رو تو دستم هواگیری میکنم. و بعد داخل ظرفم پهنش میکنم. برای راحتی کار یکم دستتون رو خیس کنین که به دستتون نچسبه. دور برگرم حسابی صافش کنین که زمان پخت ترک نخوره. خب حالا لبه ها رو برمیگردونم روش. و به راحتی برمیدارمش. ببینین از هر ظرفی که بخواین میتونین استفاده کنین. مقدار گوشت هم میتونین کم و زیادش کنین. خب برای پختم من مایتا برمیزم رو حرارت و روغن میزم تا داغ شه. روغن زیادی هم لازم نیست که استفاده کنین. ببینین به راحتی میتونین کاورش رو باز کنین و به این شکل برگر رو برگردونین داخل مایتابه. برای پختم از حرارت متوسط استفاده کنین که حرارت نه کم باشه که آب بندازه و نه خیلی زیاد باشه که سریع سرخ شه و مغز پخت نشه. خب تا یه سمت برگرم سرخ شه من نونا رو آماده میکنم. میتونین از هر نوع نونی که دوست دارین استفاده کنین. من این نونا رو خودم پختم و یه نون فوق‌العاده نرم و لطیف و مخصوص برگره. ببینین نون برگرم رو از وسط یه برش میزنم و قبل اینکه ازش استفاده کنم داخلش رو با کره برشته میکنم. برای این کار به راحتی یه مقدار کره میزنم و میذارمش داخل مایتابه با حرارت متوسط یکم طلاییش رو رنگ بگیره. هم برای نون بالایی و هم نون کف ساندویچتون این کار رو انجام بدین. این کار باعث میشه که نون فوق‌العاده خوشمزه تری داشته باشین و نونتون مثل پنبه نرم میشه. خب الان یه سمت برگرم هم سرخ شده. به راحتی برگرم رو برمیگردونمش و سری روش پنیر ورقه گودا یا چدار میذارم که تا سمت دیگه برگرم داره سرخ میشه پنیرم هم آب شه. من چون پنیرم نسبت به اندازه برگرم کوچیکه از پنیر برش میذارم و یه قسمت ها هم پنیر میذارم. اجازه بدین که هم پنیر آب شه و هم برگرتون سرخ شه. خب الان نونم هم آماده است و همین ترتیب بقیه نونا رو هم آماده میکنم. نمیدونید چه بافت و عطر و بویی داره این نون. سعی میکنم که آموزش این نون خوشمزه رو حتما بذارم براتون چون یه بافت فوق‌العاده نرم و لطیف داره که ترکیبش با برگر محشر رو تو دهن آب میشه. خب الان برگرم هم آماده است. بریم سراغ آماده کردن ساندویچمون. اولین کاری که انجام میدیم روی نون از سسی که درست کردیم میریزیم و خوب پخشش میکنیم. میتونیم مثل من سس بیشتری بریزیم که دیگه زمان میل کردن ساندویچ نیازی به سس نداشته باشیم. حالا یه لایه کاهو میذارم، گوجه و برگر جذابمون، خیارشور و پیاز حلقه‌ای. روی نون بالایی هم سس میزنم تا هم خوشمزه تر شه ساندویچمون و همین که نون بچسبه به مواد و تکون نخوره. بهتون قول میدم که اگه این ساندویچ رو به این روش با این مواد درست کنین و امتحانش کنین میشه یکی از خوشمزه ترین همبرگرایی که تا به حال خوردین.
فقط کافیه که یک بار امتحانش کنی. ترکیب این مواد دست به دست هم میدن و شما رو معتاد این ساندویچ میکنن. من برششم میذارم که داخلشم ببینید. دقیقا شبیه ساندویچ فست‌فودی است و حتی خیلی خوشمزه تر و سالم تر هم هست. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشید.